درود بسیار به شما عزیزان، هر کجای ایران و هر کجای جهان که هستید و مطمئن هستم چه در ایران چه در خارج ایران همه عزیزانی که خواستار پس گرفتن کشورشون هستن، دل در گروه کشورشون دارن، دل در گروه آینده کودکان ایرانی دارن، جوانان ایرانی دارن، به دقت اوضاع رو دارن دنبال میکنن چه در شهر خودشون و چه در شهرهای دیگه. ایرانیان خارج کشور هم همونطور که اشاره کردم اونها به همین شکل و به همین شیوه به نظر میرسه که به مرحله نهایی اونچه که قد برافراشتن مردم ایران بود از روزهای آغاز تا کنون در برابر این حکومت رسیده. مرحله نهایی پس گرفتن ایران توسط ایرانیان از حکومت الهی جنایی جمهوری اسلامی که 46-7 سال چون غارتگران عمل کرد. عده‌ای بی وطن که وطن اونها در حسابهای بانکی تأسیس شده پس از انقلابشون هست، انباشته از انبار و پولهای غارت شده مردم ایران. حکومت فقیه به مرحله از زبونی رسیده که پتیارگان خودش رو هم به میدون فرستاده. یکی از تولیدات این حکومت در این 46-7 ساله تولید پتیاره نیز بوده، گزمه بسیار که الان دیدیم درمونده شدن گزمه های حکومت در برابر جوانان و مردم ایران. این پتیاره های تولیدی نرینه و مادینه که از حدود 40 سال پیش من اینها رو زیر نظر داشتم، این نرینه مادینه های حکومت رو بخششون رو به خارج از ایران هم صادر کردن. خیلی از دولت‌های اروپایی و دولت‌هایی هم در همین آمریکا سعی کردن از اینان رهبرانی پلاستیکی بسازن و تحمیل کنن به مردم ایران، اما مردم ایران این ترفندها رو نقش برآب کردن. ترفند شناسی مردم ایران به خصوص جوانان ایرانی خب غوغا میکنه به قول دوست نازنینی، چون تنها ملتی هستیم در خاورمیانه که چنین مار خوشخط و خالی با دمی 500 ساله به عنوان ملای شیعه روح الله خمینی آمد و به دنبال اون رفتن، چشم موقعی باز کردن که دیدن ملا در صندوق خونه اونها نفوذ کرده و حاکم شده. حرفی که خمینی زد در نفل و شد. به هر حال این پتیارگان در جاهای مختلفی هستند، در تلویزیون اشغال شده ایران هم پتیاره گفتم من زیاد دیدم، اما این یکی چیز دیگری است، پتیاره بی‌نظیری است. این المیرا شریفی حکومت بخشی از صحبتاشو من انتخاب کردم، بخش نخستشو میشنویم. من معذرت میخوام از این کلمه میخوام استفاده بکنم ولی واقعا کلمه مشابه دیگری پیدا نمیکنم. یه سری کفتار، یه سری گرگ که اونور مرز نشستن، تا یه تعقیب توقی میخوره بلافاصله میان وسط که آره ما هستیم و ما حمایت میکنیم و بیاین وسط و فلان. شما خیلی بیخود میکنین و خیلی بیجا میکنین که بخواین بر ما مسیر تعیین بکنین. اصلا به شما چه ربطی داره؟ مسئله داخلی کشور خودمون میدونیم و میتونیم چطوری حلش بکنیم. اصلا به شما هیچ ارتباطی پیدا نمیکنه. دوباره سعی نکنید از آب گلالود ماهی بگیریم، به شما هیچ ارتباطی پیدا نمیکنه. مطمئنم که همه هموطنان عزیز نسبت به این موضوع اتفاق نظر دارن. بله، آمده و اهانت به ایرانیان خارج کشور و به زعم خودش اهانت هم این هستش که قیاس کرده با حیوانات نازنین، همسفران نازنین ما در این کره خاکی. بخش دوم صحبت این
پتیاره ولایت مدار رو که از زیر عبای ملا بیرون زده و در زیر عبای ملایان تربیت شده و وقاحت از چشم و ابرو و لب و لوچش نیز میباره با هم میبینیم. ولی من میخوام بازم اخبار منفی رو رد کنم. یعنی واقعا نمیتونم هر روز صبح فقط از اخبار منفی بگم و خب بیننده اذیت میشن. الان من 3 تا خبر دیگه دارم، هر 3 تاش منفیه. من نمیخوام، اصلا ولش کنید. بازم دوباره به قیمت و اقتصاد و اینها برمیگرده و نخونم بهتره. برای منی که بخشی از عمرمو در تلویزیون گذروندم، مطمئنم همکاران دیگم پیشکسوتان در این زمینه، بنیانگذاران تلویزیون، با دیدن چنین پتیاره هایی که آزاردهنده است که به جای آزاده وزیری ها، ژاله کاظمی ها، چنین کسانی نشستن. دیدم که آقای مجتبی واحدی گرامی هم به این پتیاره پاسخی داده که لازمه، دست ایشون درد نکنه، پاسخ لازم دادن. لازم هست از زوایای مختلف به این پتیارگان پرداخت. به هر حال وقتی که حکومت میرسه به اینجا که میان و با این وقاحت چنین صحبتهایی رو به میون میکشن، نشون دهنده یک چیز دیگه هم هست، این که آمدن و دیگه به آخرین توانایی‌های خودشون پناه بردن. چنین وقاحتی که به دیگران چه مربوطه، ایرانیان خارج کشور، انگار ایرانیان خارج کشور، من وارد صحبت‌های جزئیاتش نمیشم، انگار ایرانیان خارج کشور رو تعیین کننده وطن اونها این است و پتیارگان دیگه. گفتم پتیاره تولیدات کمی نداشته، از همین فاطمه مهاجرانی گرفته تا معصومه ابتکار تا بسیاری دیگه، اون هنرپیشه سینمایی ولایت، چرخنده نامیست اگر اشتباه نکنم، و بقیه. اما این واقعا حد بالاتری رو از این وقاحت به میدون آورده. آیا این نجات دهنده حکومت خواهد بود چون این وقاحت و پتیارگی؟ نرینه مادینه های این چنین حکومت هم به فعالیت افتادن. من نتیجه ای که میگیرم از این اقدامات این هستش که این آشفتگی و در هم ریختن حکومت فقیر رو میشه از طریق حرفای اینها دریافت، از طریق این یاوه‌گویی های اینها دریافت، از طریق یاوه‌گویی های محمد خاتمی ها، حسن روحانی ها، نگهدارندگان حکومت در لندن و جای دیگه، در همین واشنگتن و جای دیگه. رسیده ایم و ایرانیان رسیدند به مرحله نهایی برای پس گرفتن وطنشون و حکومت فقیه، این حکومت الهی جنایی، بیش از هر زمان درمانده تر شده. راه نجاتی در برابر این حکومت نیست. این رو حتی خود مسئولان پیشین این حکومت جنایی الهی گفتند، ابراز کردند، چه مستقیم چه غیر مستقیم. بنابراین چون این پتیارگانی گمان نبرند که با اهانت و توهین به ایرانیان میتونن
باعث موندگاری حکومت بشن. کار به جایی رسیده که همین پتیاره هم شرم داره که شرم که چه عرض کنم، میبینه اینقدر حکومت درمونده است که خبرهای به قول خودش منفی رو که خبرهای واقعی هستن، واقعیت مملکتی که شمایان رسوندید به اینجا، اینها رو هم نمیخونه. با یک نوع لوندی آخوند پسند هم به موضوع میپردازه. کار به اینجا رسیده، به این حد درماندگی. و من مطمئنم با ذکاوت و هوشی که عزیزان در ایران و بیرون ایران دارن، این درماندگی رو حتی در سخنان و حرفای این پتیاره نیز دریافته و در میابن. ایران به خط زمان باز خواهد گشت، به قرن 21، به روندی که شایسته اونها. این رو جوانان ایران و دیگر هموطنانشون در زیر آسمان ایران تنین انداختن. تنین پرصدایی که در خارج ایران نیز بازتاب گسترده یافته و گسترده تر خواهد یافت. ایران متعلق به همه ایرانیان در داخل و خارج، همه اونهایی که خواستار پس گرفتن کشورشون هستند و ساختن اون هستند برای نسل‌های آینده. و این روز خواهد رسید، بی تردید.